خدا داده نعمتم، میوه محبتم، پیغمبر به امتم، بچه جانم. پسر باشی یا دختر، تو هستی جانی پدر، بهری من تو بال و پر، بچه جانم. خدا داده نعمتم، میوه محبتم، پیغمبر به امتم، بچه جانم. پسر باشی یا دختر، تو هستی جانی پدر، بهری من تو بال و پر، بچه جانم. نوری تو چشمانی من، هستی تو نشانی من، منی ای جهانی من، بچه جانم. هستی تو دوامی من، شادی ای تمامی من، بختی بر دوامی من، بچه جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. خواهم کی کلان شوی، عالمی زمان شوی، شخصی با ایمان شوی، بچه جانم. افتخاری من شوی، نامبرداری من شوی، ننگواری من شوی، بچه جانم. نوری تو چشمانی من، هستی تو نشانی من، منی ای جهانی من، بچه جانم. هستی تو دوامی من، شادی ای تمامی من، بختی بر دوامی من، بچه جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. لا لا لای، لا لا لای، لای لا لا لای، لا لا لای، لا لا لای، لا لا لای. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. پیوندی من، باقی امیدم حاصلم، دل بندی من، بختی سفیدم، خوشگلم. ارمان ندارم گر ببینم بختی تو، فرزندی من، صبحی سعیدم، هم دلم. فرزندی من، دل بندی من، شیرینی من. پروردگار از چشم بد دورت کند، آزاده و دل شاد و مسرورت کند. با عفت و
با مهربان نورت کنم فرزندی من صبحی سعیدم هم دلم فرزندی من دل بندی من شیرینی من شخصی تو را شایسته‌ای تحسین کند فرزندی من صبحی سعیدم حاصلم فرزندی من دل بردی من شیرینی من فرزندی من صبحی سعیدم خوشگلم فرزندی من دل بردی من شیرینی من فرزندی من دل بندی من شیرینی من مبارک مبارک این خانه آباد مبارک مبارک وقتی خدا داد مبارک مبارک این خانه آباد مبارک مبارک این شاه پسری که به تو داد از خداوند باشد همدم شاد مبارک مبارک این شاه پسری که به تو داد از خداوند باشد همدم شاد مبارک مبارک فرخنده برای همه اولاد پسر توی بر اهل و تبار و خش و اجداد پسر توی فرخنده برای همه اولاد پسر توی بر اهل و تبار و خش و اجداد پسر توی از فضل دعای همه پیران و جوانان آرد همه دم قلب خوش و شاد پسر توی آرد همه دم قلب خوش و شاد پسر توی برای همه اولاد پسر توی بر اهل و تبار و خش و اجداد پسر توی فرخنده برای همه اولاد پسر توی بر اهل و تبار و خش و اجداد پسر توی از فضل دعای همه پیران و جوانان آرد همه دم قلب خوش و شاد پسر توی آرد همه دم قلب خوش و شاد پسر توی
هر امری پدر جانم فرض است برای من، خدمت بر پدر جانم قرض است برای من. گفتاری شکروارش باشد شیاری من، گفتاری شکروارش باشد شیاری من. پند و حکمتی نیکش درس است برای من، پند و حکمتی نیکش درس است برای من. ایام طفلیم بگرفت از دستم، دیدم مهربانی و با راهی سخا رفتم. امروز بگیرم من دستی پدری پیرم، هر روی سفیدی و نور است برای من، هر موی سفیدی او نور است برای من. هر امری پدر جانم فرض است برای من، خدمت بر پدر جانم قرض است برای من. قدمات مانم ای قبله نورانی، بهتر زی جهانی و شیرین زی دل و جانی. عمر تو سلامت باش بینای دعای نیک، زیرا هر دعای تو فیض است بکاری من. عمر تو سلامت باش بینای دعای نیک، زیرا هر دعای تو فیض است بکاری من. هر امری پدر جانم فرض است برای من، خدمت بر پدر جانم قرض است برای من. گفتاری شکروارش باشد شیاری من، گفتاری شکروارش باشد شیاری من. پند و حکمتی نیکش درس است برای من، پند و حکمتی نیکش درس است برای من، فرض است برای من، قرض است برای من. مادری افسانه گویم، مادری
با آبرویم فزیان دستی دعایت شد کلیدی آرزویم من ثناگوی تو هستم تا کی هستم مادری من زار و دل بندم توی عالمی پندم توی زار و دل بندم توی عالمی پندم توی گنج دنیا نامی تو زبی رویا نامی تو مادری افسانه گویم زبی دنیا نامی تو مادری افسانه گویم زبی دنیا نامی تو ایا مادر عزیز هستی برایم بی نهایت سری بالای خود را میگذارم پیش پایت چی دنیا داری ای مادر چی سیر است در دعایت مادر مادر به دعایت گنج نیست یک دل به رنج نیست به تو ای غم خاری عالم زندگی را رنگ نیست به تو ای غم خاری عالم زندگی را رنگ نیست مادری افسانه گویم مادری با آبرویم فزیان دستی دعایت شد کلیدی آرزویم من ثناگوی تو هستم تا کی هستم مادری من ثناگوی تو هستم تا کی هستم مادری
آمدم با سلامتی هم آمدم با سلامتی هم نامه دیدار به نام دهم ساده و آزاده ترین یاد را گر بیارم به کلام دهم با سخن عشق صدایت زنم از وفای عشق پیام دهم مست نمایم به گلاب نوا عطر نوازش به بشام دهم سراول به نام خداوند عزیز و بخشاینده سلام و درود میرسانم بهر یکایک شما اشتراکچیان بزم امروزه قدماتان بالای دیده خود میخوانم حسنات میگویم و انا همین روز آنچه که در دل ما و شما بود برای صحنه میمانیم خوش آمدید دوستان عزیز البته امروز روزی بهترین برای همه اشتراکچیان بزم انا همین روز است چون که انا همین روز را همه ما و شما منتظر بودیم انتظارش بودیم و میگفتیم که خاندان نورمت جانکای ما کی توی میکند و ما به سر دسترخوانش سرجم میبیاییم انا همین لحظه و ساعتها نیز فرا رسید باز یک بار دیگر خوش آمدیتون دوستان عزیز ولی گویم که خیر مقدم دوستان خوش آمدید دوستان مهربان خوش آمدید تا که گردم شاد از دیدارتان هر دقیقه هر زمان خوش آمدید همدیاران عزیز هموطنان خویشاوندان کل سربلند مردم تاجیکان با خرسک‌های بلند شما بزم همین روزه را شاده گفته اعلام میکنم سبب به سر دسترخوان تویانه همین روز آمدن ما از آن جهت عبارت است که خاندان برادر عزیز ما نورمت جانکا اویله هوبیلوف ها توی برپا گردانیدند انا همین قدر روزی خرسندی را خداوند و خاندان همه ما و شما هم نصیب گردانیده باشد هر کس آرزو میکند که برایش فرزند عطا کند وقتی که فرزند به دنیای هستی میبیاید البته نبیره سزاوار شدنش را انتظاری میکشد و روزهای دوستانش را در سر دسترخوان تویانه برای دیدن منتظر میشود امروز و خاندان نورمت جانکا انا همین روز فرا رسید اهل خداها اهل عروسای همین خاندان اهل فرزندان همین درگاه امروز با صد امید و آرزو عزیزان ما و شما را به سر دسترخوان تویانه اش آورد عارف جان و آبی جان امروز پدر هستند خواستند توی سنتی فرزندانش را در حلقه خویش و تباران و یار و دوستان و هموطنانش گذراند دوست رویکانش را عاصم جان محمد سعید یوسف جان عبدالله جان و اکبر جان را امروز توی سنتی دارد سراول میخواهم از نام همه شمایان همدیاران عزیز از نام خودم از نام اهل سنت پیوندان همین خاندان را اهل خداهای همین درگاه را و انا همان دوسترویکانی که امروز توی سنتی را برگزار گردانیدن تبریک و مبارک بادی ها گوییم پسر توی در بخت و سعادت پسر توی سر مهر و لطافت با هر یک خاندان توی باشد و توی پسر توی بود آغاز دولت تشکر زیاد مادر عزیز مبارک باشد روزی توی خاندان شما امروز توی برپا گردانیدید آرزوی عملی شما در حیاتتان جامعه عمل کشد مبارک باشد و دوستان عزیز و ارجمند البته شیرینی زندگی انا همین روز بود است که ما به سر دسترخوان تویانه آمدیم مادر عزیز خواهش کردند که از نام بزرگانشان از نام پدر و مادر درگاهشان استاد سعید جانمک و خاله حلیم جان همه شما را خوش آمدید گوییم به درگاهشان از نام انامان گذشتگانی ما که امروز در قید حیات نیستند جگربندانشان را به این روز توی و خرسندیشان ضمیرانه مبارک باد میگوییم خدا کند که انا همین دوست رویکان آینده بر وایه برسد مثل انا همین ما و شما بار گران زندگی را برداشت گرفته خوشبختترین عائله را برپا گردانیده اسای زندگی پدر و مادرشان باشند و امید کامل میکنیم که
пайвандона ба ҳамин хонадон бахт муяссари онон мешавад. муборак шавад модари азиз рӯзи тӯи навераи шумо. албатта боз як модари азизи мо ки имрӯз худову андаи ана ҳамин даргоҳ ҳастанд, аз номи хонадони Ёрматовҳо низ ҳамаи шуморо азизон хушомадед мегӯем. пайвандонро ба рӯзи тӯи суннати набирагонашон, фарзандонашон муборакбод мегӯем. ва боз як бор дигар дӯстон хушомадедтон. имрӯз тӯй аст, тӯе ки ҳамаи мо хурсандӣ мекунем ва ана ҳамин хеле рӯзи хурсандиро мо беҷодаи санъат тасаввур карда наметавонем. дар даромадгоҳи анамин тӯйхона як овози форуми гурӯҳи карнайнавозон ба садо баромад ки орзуи умеди ҳар инсон аст ки дар рӯзи тӯи писартӯяш бояд карнай садояшро боло бардорад. имрӯз ба саҳнаи мо ворид гардид. аҳли карнайнавозони мо бо сардори дӯсти азизи ман Абдуфайёз вориди анамин саҳна омаданд. хушомадедтон дӯстон, ҳама вақт овозатон боло бошад ва ҷодаи санъатро гарчанде ки барои саҳна мехонем. имрӯз дӯстони азиз як ҳофизи мардуми шинохтаи ҷумҳурии тоҷикистони мо аз шаҳри Исфараи Бостонӣ, сардори гурӯҳи Рахшон, алочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара, директори филармонияи давлати Тоҷикистон дар шаҳри Исфара, устод Абдураҳмон Шамсиёв меҳмони ана ҳамин шаҳри сургути мо ҳастанд. ба ифтихори Абдураҳмон дӯстон бетон якта қарсаки баланди тоҷикча мезанем. устод гуфтанд ки аз омаданат агар хабар медоштам, пеши қадамат гули суман мекоштам, гул мекоштам, гули гулон мекоштам, хоки қадамат ба дида мебардоштам. имрӯз дар ҳузури Абдураҳмон аҳли санъати сургутиён дар атрофаш парвона аст. ҳамагон сарҷам омаданд. хурсандиро бар дили мардуми сарбаланди лоҳутиён мехоҳанд ворид гардонанд. вале сурдаҳои дилнишинаш барои саҳнаи ҳунар гарчанде ки имрӯз садо медиҳад, мо дӯстдори ана ҳамин шахси бузург ҳастем. вақте ки мо дар Тоҷикистон будем, сурудаҳояш дар хонаи ҳамаи мову шумо садо медод. базму хурсандии моро дучанд мегардонид, дили моро дар зиндагӣ дилгар месохт ва имрӯз низ омадааст, хостааст ки бо мову шумо рӯбарӯ бошаду сурудаҳояш бар дили мову шумо маскан гирад. вориди ана ҳамин тарабхонаи зебои мо омаданд. қадаматон ба даргоҳи жимчужина хушомадед. аввалан ба шаҳри сургут боз як бор дигар хушомадед. ба даргоҳи ҳамин қадар мардуми лоҳутиёну қарачқумиён, ба мардуми тоҷикон боз як бор дигар хайрамақдам мехонам. хушомадед. бо қарсакҳои баланди шумо сурудаҳои дилнишини Абдураҳмонро барои саҳна мегузорем. наворбардорони мо шуморо барнавор мебардорад. ман садри базм имрӯз Равшан бо шумо ҳастам. талабу дархости шуморо азизон то ба интиҳои базми ҳамин рӯза барҷо меорем. боз як бор дигар азизон хушомадед. нозу неъмат дар рӯи дастурхони тӯёнаи хонадони Ҳобиловҳо густурда шудааст. истеъмол мекунед. марҳамат, иштиҳои соф, истироҳати бо фароғатро ба шумо таманно мекунем. зинда будени ҳар яки шуморо орзу мекунам. дӯстони ман, ҳамеша сарбаланд бошед ва Абдураҳмонро бо сурудаҳои дилнишинаш рӯи саҳнаи ҳунар мехонем. боз якта дастонатонро дариғ надоред. қарсаки баланд мезанем, сурудаҳои дилнишинро гӯш мекунем. марҳамат. ташаккур. яке аз беҳтарин ровиёни диёри азизаму сатри азами шаби мо Равшанако, саломат бошед. овозтон ҳеҷ гоҳ хаст нашавад. саломат бошед. аввал ассалому алайкум. падар модарони меҳрубон, додар хоҳарони азиз, иҷозат фармоед, ман шахсан аз номи худам, аз номи аҳли ёру дӯстон, аз номи аҳли санъат, аз номи аҳли нишаст, ин аҳли хонадон ки имрӯз тӯи суннати фарзандашон доранд, аҳли оилаи Ҳобиловҳо, инҷа додир ки азизон мо ҳастанд, Орифҷон, Обиҷон, акои азиз, Нормаҷономак, ако муборак шавад. ҳамин фарзандтон сарбадури шумошон, элои мо обрӯи эътибори шумоя бо давом дабаранд. шумо ташаккур.
شما مبارکباد میگیم اهلی اویلتون اهلی فرزندتون که الهام این ارزو افسیمی فرزنده بینید الهام کلان شوان با امید توی عروس چون خدمت کنی اونده هر کمی میهمانو هر همه کسا توی عروس شما اشتراک کنید البته مبارک شود یا دیگه شما تبریک میکنم مبارک شود البته امروز بهترین بازم برگزار می‌کردیم میهمان عزیز هر یک شما خوش آمدید مبارک شود خوش آمدید یک سر برای مخصوص مادر عزیز میکنم البته زنده باشید مرحمت مادرم به تو جسمم جا ندارد مادرم چون منه که هر نفس بزمانتم مادرم تو اگر یک لحظه دوری زمان مادرم دردی من درمان ندارم مادرم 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 به تو جسمم جان ندارم مادرم چون منه که هر نفس بزمانتم مادرم کسی یک ذره آزادی هم ذره ایمان ندارد مادرم نوری رویت را خسم برنامی هست اختری تابان ندارد مادرم نوری رویت را خسم برنامی هست اختری تابان نداره مادرم به تو جسمم جان نداره مادرم چون منه که هر نفس بزمانتم مادرم مادرم به تو جسمم جان ندارم مادرم چون منه که هر نفس بزمانتم مادرم یک دل میگد برف یک دلم میگد نرف طاقت ندارد دلم به تو چی کنم عشقی زیبا خیلی کوچک است دنیا با یادی تو هم هر جا ترکت نکنم سلطان
قلبم تو هستی تو هستی دروازه های دلم را شکستی پیمان یاره به قلبم ببستی با من پیوستی اکنون اگر از تو دورم من اینجا با یاری دیگر نبندم دلم را سرشارم از آرزوی و تمنا ای یار زیبا یک دل میگم برفت برفت یک دلم میگم نرفت نرفت طاقت ندارد دلم به تو چی کنم پیش عشقی زیبات زیبات خیلی کوچک است دنیا با یادی تو هم هر جا ترکت نکنم سلطانی قلبم تو هستی دروازه های دلم را شکستی پیمانی یاره به قلبم ببستی با من پیوستی اکنون اگر از تو دورم من اینجا با یاری دیگر نبندم دلم را سرشارم از آرزوی و تمنا ای یار زیبا سلطانی قلبم تو هستی دروازه های دلم را شکستی پیمانی یاره به قلبم ببستی با من پیوستی شب‌هایی به یار من شب‌هایی به خواب من آزرده آواره‌ام در دشت و کوه من شب‌هایی به یاری من شب‌هایی به خواب من آزرده آواره‌ام در دشت و بودم در دشت‌های به جنون می آید آهنگ و سرود در دشت‌های به جنون می آید آهنگ و سرود مجنونی من روا گوشی لیلا بیکن روا گوشی لیلا بیکن مجنونی من روا گوشی لیلا بیکن روا گوشی لیلا بیکن شب‌هایی
به یاری من شبهایی به خوابی من آزرده آواره‌ام در دشت و کوه بودم در نیمی راه زندگی هر دو بگشتن روبرو در نیمی راه زندگی هر دو بگشتن روبرو خاموشی تو خاموشی من چشمانی ما در گفتگو چشمانی ما در گفتگو خاموشی تو خاموشی من چشمانی ما در گفتگو اوه چشمانی ما در گفتگو شبهایی به یاری من شبهایی به خوابی من آزرده آواره‌ام در دشت و کوه بودم شبهایی به یاری من آزرده آواره‌ام در دشت و کوه بودم لبهای تو سرخن ولی سبز نرنگی در سبزه روی تو گل لاله شکفته است لبهای تو سرخن ولی سبز نرنگی در سبزه روی تو گل لاله شکفته است مژگانی تو و سوزنی مژگانی سنبر چشمانی درخشانی تو و تیزی الماس بازوی تو و دستی تو و ماهی دریا بوی تو و عطری گل صد برگ گلی لبهای تو سرخن ولی سبزی نرنگی در سبزه روی تو گل لاله شکفته است لبهای تو سرخن ولی سبزی نرنگی در سبزه روی تو گل لاله شکفته است ابروی تو و بالی پرستوی و پریدن رفتاری تو و بادی پگاهی و وزیدن گفتاری تو و بلبل خوشخوان و شنیدن لبهای تو و میوه سیراب و چشیدن لبهای تو سرخن ولی سبزی نرنگی در سبزه روی تو گل لاله شکفته است لبهای تو سرخن ولی سبزی نرنگی در سبزه روی تو گل لاله شکفته است لبهای تو سرخن ولی سبزی نرنگی در سبزه روی تو گل لاله شکفته است
سبزه روی تو گل لالش شکفتن. اشتهی نستمان دکم یک سرود مخصوص برای پدران بزرگ. پدران زنده باشید، مبارک شود. گنجی بختم تاج و تختم قبلگاهم ای پدر، رهبرم هم سرورم هم پادشاهم ای پدر، رهبرم هم سرورم هم پادشاهم ای پدر. میگویی برایم از بدونی کی جهان، تکیه بر بندی تو دارم، تکیه گاهم ای پدر، فرشی راحت می شود نوری نگاهم ای پدر، گنجی بختم تاج و تختم ای پدر، رهبرم هم سرورم ای پدر. گردی جای برایم انتظاری میکشم، فرشی راحت میشود نوری نگاهم ای پدر، بی تو من بی سرپناهم، سرپناهم ای پدر، گنجی بختم تاج و تختم ای پدر، رهبرم هم سرورم ای پدر. اندکی بادی خزانگر میوزد بر سوی تو، کو به کو سرگشته چون بادی سپاهم ای پدر، دستگیر از پیرهن‌ها شاهراهم ای پدر، گنجی بختم تاج و تختم ای پدر، رهبرم هم سرورم ای پدر. زنده
بشتم پدر مادر عزیز مبارک شود شکر مبارک شود. بار دیگر هر یک شما دوستان از مهمان از خوش آمدید میگم میشتین سلام کنید مرحمت دوستان عزیز و ارجمند البته باز یک بار دیگر یادآور میشم که امروز در صحنه هنری ما عبدالرحمن شمسیف سردار گروه رخشان در شهر اسفره هنر نمایی کردند. البته سرودهایش را اگر با دقت گوش کرده باشید امروز اولین سرودش در وصف مادر بود. البته همه ما و شما دوستدار مادر هستیم، احترام مادر میکنیم و قدر مادر میرسیم. البته مادر را بسیارتر دوستش میداریم. بیتون برای آن شخصانی که در زندگی خودش اگر مادرش را سخت دوست می داشته باشد به افتخار مادران همین روزه یک قرصک بلند میزنیم. آن شخصی که مادرش را دوست می دارد. البته ما چون بزم سنتی داریم و امروز اهل نشست همدیاران هستند. ما بسیارتر در وصف انامان شخصان سخن میرانیم که تکیه بر آنان میکنیم. آنها البته شخصیتون خاندان ما اگر پدری بزرگوار باشد مادران جگربندان ما البته سایبان هر یک خاندان هستند. امروز تنها در وصف همان مادران سخن میرانیم که سری دسترخوان ما را فیض و برکات و زیب و زینت میبخشند. مادران را گرچه ما بر حسن و تراوتش اگر نظر کنیم آنان دل صاف دارند. بزرگی مادر بوده است که فرزند به دنیای هستی می‌بیایند و چنین روزی خرسندی را ما از بزرگی انا همان شخصان استفاده میکنیم. روزی خرسندی تویی است که ما اهل خاندان را باز یک بار دیگر از نام همه شمایان مبارکباد میگوییم. زیرا گویم که در میان باغ حوله پدر مادرم کشنیز و ریحان میکند. در میان باغ حوله پدر مادرم کشنیز و ریحان میکند. هرگاه با مهر آغوشش کنم مادر من بوی ریحان میکند. پیر یا برنا شود مهمان ما احترامش همچون انسان میکند. پاس دارد حق هر یک همسایه را مادر من بوی ایمان میکند. در زبانش شکر نعمت صبح و شام شکر وحدت ذکر قرآن میکند. در سری گهواره هم خواند کتاب مادر من بوی عرفان میکند. در سری خانه پر از اطوای نوش احترام پاره نان میکند. زان که نان را پاس دارد مادرم بوی مغز و شیره نان میکند. مادر من شکر رحمان میکند. مادر من شکر یزدان میکند. البته شعر در وصف مادران گرچنده که میخوانیم امروز سببگاران بزم ما انا همان مادری که فرزند را یعنی اکای نورمجان مای با دنیای هستی آورده است و امروز صد افسوس که در بین ما نیستند. از نام انامان شخص عزیز باز یک بار دیگر اهل خاندان را مبارکباد میگویم. بیتون این لحظه برای صحنه سخن نورما جانکوم همراه همسرشون بحر سخنی تبریکاتی میکنیم. مرحمت نورما جانکو، البته بزرگی شما بوده است. مادر عزیز مبارک شود. البته سلامت باشید. براتون سلامتی میخونیم. نورما جانکو مرحمت یک بار همراه کلبی ما شما روی صحنه میخونیم چون که سببگار بزم همه روزه تنها هر دوی شما هستید. گفتند که اگر باشد پدر غمخوار فرزند و جان و دل شود مادر فرحمند. اگر مادر ببیند با جگربند پدر گردد ز مهری خویش خرسند. اگر افتتاح شعر ما را شما با دقت گوش کرده باشید ما در وصف انا همین شعر هم پدر بود و هم مادر و هم فرزند. فرزندان همین درگاه را نیز روی صحنه سخن میخونیم. عارف جان و
اوبیجان را همراه همسرانش روی صحنه میخوانیم. مرحمت مادر عزیز، مبارک باشد، مبارک باشد روزی توی نبیرگان شما. خداوند به خاندانتان البته فیض و برکات آورده باشد. چنین روز خرسندی بود است که همین قدر مردم سربلند تاجیکانی با بحر خرسندی شما آمدند. مبارک باشد، مبارک باشد. باز یک بار دیگر روز توی خاندان شما خواهرای عزیز زنده و سلامت باشید. انا همین قدر بزرگی بود است که امروز ما و همین قدر مردم سربلند هم دیاران ما سر دسترخوان خاندان شما آمدن. این همه با احترام شما بود است. مادران و پدران عزیز، نورما جانکو، من براسه تنها نورما جانکو ما روی صحنه و خواندم. خداها همیشه باشند، مرحمت. خداها هم روی صحنه میخونیم. البته خداها هم امروز سببگار بزم ما هستند. دختر را به دنیا آورده و امروز در سایه دخترانشان آرزوشون آرمان میشکند. بابا بودنی انا همین مردان را کس مینگرد و نمیگوییم که آنان علاکه سزاوار بابا هستند، ولی روز خرسندی است، روز خاطرمان، روزی که ابدا میماند. انا همین روز نبیرگان توی نبیرگان شما بوده است. میدانید یک بار برای صحنه با دقت باشید که مردم شرفمند، مردم مهنت دوست، مردم مهمان دوست دیار زیبا منظر لاهوتیان شما را سراغ کرده از شهرهای دوردست فدراسیون روسیه امروز وارد تالار زیبای ما آمدند. البته نگفته نمیتوانم که از تاجیکستان هم با سرداری اگر عبدالرحمن ما گوییم دیگر خویشاوندان هم سراغ خاندان شما کردند و امروز به سر دسترخوانتان آمدند. این روزی خرسندی را مبارک باد میگم. نورما جانکو، یک سخن شیرین ما گوش میکنیم از شما. السلام علیکم مهمانان عزیز، خوش آمدیدتان. همتون به رحمت کلام یقلا کرام آمدیدتان هم درگاه به آمین لاهوتی قرش کنم محرم های همه قیام های رحمت کلام همتون به هم نیبروهای من هم کلام شود خطاری مواد درات پدرش به مادرش به دستیار شود و همیشه خرسند گردد اهل آیلش کتی همه شما بیام خوش آمدیدتان رحمت کلام آمدیدتان به دوستان تا قرصکی بلند میزنه. میگن که اساسا در مقاله های تاجیکانه ما میگن که فرزند بادام بوده است ولی نبیره مغز بادام. اگر آن شخصی که بابا هست و اوچه هست و سزاوار نبیره هست آنها علاقه احساس کردن چقدر شیرین بودن نبیره رو امروز خاندان نورما جانکان برای صحنه آوردن. چون که اگر انسان نبیرش را سخت دوست دارد مهمانانش را بسیار خبر میکند در روز توی خرسندیش. همه قدر مردم آمدند. باز یک بار دیگر مبارک باد میگوییم. البته پدرای عزیز و شما هم باز یک بار دیگر مبارک شود. ولی گفتن که قدری تو گر ندانم ای پدر برده ای نانت مرا کورم کند. آتشک آید زند چشمی مرا گر نسوزم زنده برگورم کند. حرفی ناجاگر بگویم از خطا پس خدا بگذار رنجورم کند. پیش پیشت با غرور مانم قدم من از این دنیا مرا دورم کند. امروز تنها بزرگان تکیهگاه اهل درگاه خرسندی دارم. با نوبت برای پدران سخن بگذاریم. مرحمت. رحمان رئیسی ها اولا السلام علیکم پدران مادران مطربان خوشاوست. لطفاً اجازه دید من از نام کنم و از اهل این تالار نشستگان همه شما را خوش آمدیدتان میگویم. خوش آمدیدتان، حرمت کرام آمدیدتان. همین دسترویکای امروز روزی جشنشان همتون به رحمت کلام حرمت کرام آمدیدتان. الهیم شبی جمشیدیش بیام انا میخیل همه ما جشن کنم. رحمت بده خطا رئیس رحمت کنم. تشکر زیاد میگم برای سخنهای پرمضمون و با شرط و شکرانه شما. البته خدمتان حسنات
و باز یک برادر عزیزی ما که امروز در توی نبیرگانش حضور سری دسترخوانی ما کرده نتوانستند و جگربندان همین درگاه فرزند همین خاندان آمدند. از نام برادر عزیزی ما منصور بایکوم و اهل خاندان دختر زیباشان برازی توی فرزندش نبیرگان رو برازی توی سنتیشان اهل خداهای نورما جانکو از نام منصور جانکو شما مبارکباد میگوییم. همیشه سرافرازی های زندگی به خاندانتان نصیب کرده باشد. اوبی جان، عارف جان، مرحمت یگان چیز گفتنی ها دارد؟ مادرای عزیز خوش آمدید میگویم شما رو به سر دسترخوان تویانه که امروز اهل خورسندی پایبندان همدیاران ما حد کنار ندارند و پیوسته شما امروز خورسندی دارید. مبارکباد میگم. مادر عزیز مرحمت یک تا سخن از زبان همسری نورما جانکو کلبه مرحمت. السلام علیکم میهمانان عزیز، خواهران، دادران عزیز، خوش آمدید تا اولا به خدمت‌های نبیرگانم. همه‌تان رو خوش آمدیدتان میگویم. در آینده میخواهم همین نبیرگان این جسروی که من بگذار کلان شوند و بخش شوند و به توی لایم دامتیشان هم همه‌تان سرجم باشید. خوش آمدیدتان همه‌تان. خوش آمدیدتان. مادر عزیز تشکر زیاد برای شما هم. مرحمت نبود از شما. السلام علیکم مهمانان عزتمند، همه‌تان خوش آمدیدتان. توی نبیرگانمون که دخترمون با همسرشان عارف جان، دخترمون امیده جان با همسرشان آبی جان، این چنین با سرداری نورما جان و کراما جان رحمتای کلان شما به تشکر از صمیم قلبم شما اول تبریک میکنم. این کار سرشویش انشمان کجام ما خوشم دیدن شما میباشیم کجان اول شما با رحمت همیش من از تحت دلم تبریک مبارکباد میگویم. الهی همین با این همه ما صحت سلامت با خوش و خورسندی تینجی امانی کتی شبکوی عروسی خوشم بیام خدا رسانت همه مایه بیشکست ریخت خدا یا خداوند همه مایه در دلمون زی ارزو باشد خداوند مهربان رسانت. از نام همسرم منصور جان که در این بعض اشتراک ندارند هم شما را خوش آمدیدتان میگن. خوش آمدیدتان نوری دیده تاج سر جای دداش به دو تپ سرم هیان. از نام بیهان تبریک میکنم همتون خوش آمدیدتان. همتون به اولم بر صحت سلامتی عمری دراز خوشبختی خانه آبادی خواهانم. همیشه سربلند باشتان. همین مای غریب یخلک را آمدیدتان. خوش آمدیدتان نوری دیده تاج سر. تشکر زیاد برای سخن شیرینتان مادر عزیز. یک جهان مینداری ایثار میکنیم. مرحمت از شما. السلام ای ماهی تابان، السلام. السلام ای شاهی دوران، السلام. السلام ای هموطن، ای همنشین، السلام ای جمع خوبان، السلام. سرود و درود و نوای تمام خوشی های همین درگاه برای یکایک شمایان مبارکباد گفته. قدم هر یک شمایان را به همین درگاه زیبا، به همین کاشانه امید که تمام دوستان، پیوندان و ریشه پیوندان همین اهل آیله را سرجم کردند نوری دیده تاج بر سر گفته. در این لحظه های نهایت فرحمند و خوشبخترین اهل همین آیله و خویشاوندان تمنای آن رو دارم که آیله همین حابیلوفا همیشه همین گونه سرجم باشند، خاندانشان دائم آباد باشد، دسترخوانشان همیشه پر از ناز و نعمت و نان تاجیکانه باشد. من از نام خودم، از نام تمام اهل خویشاوندان، از نام تمام تاجیکستانیان، تمام همین پیوندان و ریشه پیوندان اهل آیله حابیلوفا را با این روزی فراموش نشدنی صدقاً مبارکباد گفته. پاچای عزیزم، اپای مهربانم، همین دو جفت فرزندان دلبندم را
که امروز جگربندان خود را توی سنتی دارند از تحت دل تبریک و مبارکباد میگویم. بگذار همین دوست رو یگان همیشه نامبردار آچه و بابا، پدر و مادر و اهل دیار و تاجیکستان و روسیه بزرگ هم گردند. بار دیگر خوش آمدید. قدم هایتان نور دیده، تاج بر سر. دوستان عزیز قرصکی بلند میزنیم. سخن شکرانه بود. البته مادران ما امروز سخنهای شیرین گفتن، همه با دقت بودن، ولی همان مادرانی که امروز فرزندان دوست رویکانی که در روی صحنه ما امروز دو تاز دارند به دنیای ما آوردن در بری ما ایستاده است. میگن که تکه در پهلوی مادر جان غنیمت بوده است، خواب در زانوی مادر جان غنیمت بوده است، دولتی دیدار او بار میسر می شده است، دولتی دیدار او بسیار قیمت بوده است. هر گناه آید از فرزند مادر بخشدش، هر گناه آید از فرزند مادر بخشدش، از همه دریا دلان مادر بهیمت بوده است. امروز بهتون یک سخنرانی هر دو مادرانی که سببگار اساسی بزم ما هستند و فرزندان را، دوست رویکان را به دنیای هستی تولید آوردن، سخنشان را گوش میکنیم. مرحبا. پدر مادر گوینده پند و نصیحت، پدر مادر جوینده نانی به مهنت، پدر مادر بالاترین انسان به دنیا، پدر مادر ارزنده حرمت و عزت. السلام علیکم مهمانان گرامی، هر یکایک شمایان را خوش آمدید، نور دیده، تاج بر سر میگویم. سببگار بزم زیبای ما پدر و مادران ما بودند که ما این بزم زیبا را جشن گرفته ایستادیم. به همه آنها منتداری از تحت دلمون را میرسانیم. همین پدر و مادرانمان بودند که ما سببگار همین بزم زیبا شده ایستادیم. به همه آنها خواهان آن هستم که همیشه صحت و سلامت، سربلند و نکونام به همه آرزوهای نیکشان خدا رساند و به ما فرزندها همیشه در سر دسترخوان ما دعاگوی و پاینده و سایه دولتی سری ما باشند. همه شمایان را خوش آمدید، نور دیده، تاج بر سر میگویم. مهمانان عزیز خوش آمدیدتان، سلامت باشتان. شو بسم الله الرحمن الرحیم. آغاز هر کار است، زی اول تا به آخر بهر اجرایش خدایار است. سلام و درود بر هر یکایک شمایان، پدران عزیز و مادران مهربان، برادران من. خوش آمدید به عائله خبیلوفا که امروز این جشن زیبا را تشکیل نمودند. به این درگاه خوش آمدید میگویم بار دیگر. و سببگار بزم جمشیدی این دوسترویکان عزیزمان، دو پدری بزرگوارمان نورمت جان و شوکت جان، مادری عزیزمان کرامت جان و اوغلای و این چنین برادر عزیزمان عارف جان و همسر حیاتی امان آبی جان را با این روزی نکه تبریک و مبارکباد میگویم. از درگاه خداوند مهربان بهر این دوسترویکان تمام لحظه های شیرین کودکی را آرزو می نمایم. بگذار تن هر یکی ما و شمایان صحت و سلامت باشد. پدر دریاست، مادر آب آن، پدر دنیاست، مادر زیب آن، پدر کوه است، مادر قله آن، پدر خورشید است، مادر گرمی آن. بار دیگر خوش آمدید به محفل امروزه ما. بزرگوار دوستان عزیز، برای سخنهای جالب اهل خاندان یک جهان تشکر زیاد میگویم. البته شکرانه میکنیم که ما همین روز در شهر غریبی و در شهر مسافرت باشیم، هم با زبان مادرانه با تاجیکی سخن میگوییم و احترام زبان خود میکنیم و گویم که شکرگویم زندگی را با همه نیک و بدش، شکرگویم زندگی را با همه شیرین و تلخ، شکرگویم قسمتم را با هر آنچه هست و نیست، شکرگویم بخت را با آمد و ناآمدش.
البته برای اهل خاندان سلامتیتون میکنیم و باز یک بار دیگر برای صحنه امروزه عبدالرحمن رو دعوت میکنیم. سروده های رقصی رو برای صحنه میمونیم. البته همه انتظار رقص‌های تبریکاتی هستند. شمایان رو هم عزیزان برای صحنه رقص دعوت میکنیم. یک جایه با اهل خاندان خرسنده میکنیم. مرحمت، رقص میکنیم. پریشان کردی جیگرم بیلیان کردی زلف پریشان کردی جیگرم بیلیان کردی با نازو با کرشمت تو برا با خود رام کردی با نازو با کرشمت تو برا با خود رام کردی دخترک تو آبون کردی دخترک تو آبون کردی خندیده نگاهون کردی دخترک تو آبون کردی خندیده نگاهون کردی با خنده ای بزیبت جیگرم بیریان کردی با خنده ای بزیبت جیگرم بیریان کردی دخترک تو آبون کردی دخترک تو آبون کردی خندیده نگاهون کردی دخترک تو آبون کردی خندیده نگاهون کردی با خنده ای بزیبت جیگرم بیریان کردی با خنده ای بزیبت جیگرم بیریان کردی چکلکشتو چکلکشتو تشنه دیداری رویت تشنم اسیری کویت تشنه دیداری رویت آرزو دارم که روزه بشینم رو برویت آرزو دارم که روزه بشینم رو برویت دخترک تو آبون کردی دختری خوجندی لبکات گل چقندی دختری خوجندی لبکات گل چقندی عاشق شدم من رویت شاید به ما دل بندی عاشق شدم من رویت شاید به ما دل بندی حتی رسام به نازت با گلای درازت حتی رسام به نازت با گلای درازت ایوان دیلم بر دست
رویته شاید من ما دل بردی عاشق شدم بر رویته شاید من ما دل بردی سنمه در بیشانمه تا کی پشتی دارم alta bada سنمه در بیشانمه تا کی پشتی دارم alta bada سنمه لبکاش اصل ای لبکاش شکر شیرین گردد کام من بوسدی اگر ای لبکاش اصل ای لبکاش شکر شیرین گردد کام من بوسدی اگر شیرین گردد کام من بوسدی اگر
ای لبکاش اصل ای لبکاش شکر شیرین گردد کامی من بوسدی اگر ای لبکاش اصل ای لبکاش شکر شیرین گردد کامی من بوسدی اگر شیرین گردد کامی من بوسدی اگر ناله کنم نمیشه خندم خودم همیشه در تک دل آزاره دوان دوان نپیشه ناله کنم نمیشه خندم خودم همیشه چک چکی بارا نبین شتیر شتیر نمیشه ای یار بیا دلدار بیا دلم نبودی کو یار بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم نبودی کو یار بیا کاشکی دانم دوای چشمام دور شدی هلو دوای چشمام بیا که بینم رهای اشکام تو بودی سرد و گرمای اینجا ای یار بیا دلدار بیا دلم نبودی کو یار بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم نبودی کو یار بیا کاشکی دانم دوای چشمام دور شدی هلو دوای چشمام بیا که بینم رهای اشکام تو بودی سرد و گرمای اینجا ناله کنم نمیشه خندم خودم همیشه در تک دل آزاره دوان دوان بپیشه ناله کنم نمیشه خندم خودم همیشه چک چکی بالا نبین شتیر شتیر نمیشه ای یار بیا دلدار بیا دلم نبودی کو یار بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم نبودی کو یار بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم نبودی کو یار بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم نبودی کو یار بیا اینجا دوستایی لطفا تبریک کنید با نگاه مستی جمالت شدم ای مهی ساغر از آن ژیشته با نگاهی مستی جمالت شدم ای مهی ساغر از آن ژیشته یا که بیا باز به پهلوی من یا که مرا بر از آن ژیشته یا که بیا باز به پهلوی من یا که مرا بر از آن ژیشته ای مو کبوتر از آن ژیشته مگی تو پر از آن ژیشته ای مو کبوتر از آن ژیشته مگی تو پر از آن ژیشته مردم تا خیزن زیم و غیبت کنن مگی تو باور از آن ژیشته مردم تا خیزن زیم و غیبت کنن مگی تو باور از آن ژیشته از تو کنم راستن و دل ببر سلام مسمل از آن ژیشته از تو کنم راستن و دل ببر سلام مسمل از آن ژیشته ای مو کبوتر از آن ژیشته مگی تو پر از آن ژیشته ای مو کبوتر از آن ژیشته مگی تو پر از آن ژیشته
یاکی بیا باز به پهلوی من یاکی من آور از آجیشتم یاکی بیا باز به پهلوی من یاکی من آور از آجیشتم ای مو کبوتر از آجیشتم ماکی تو پرپر از آجیشتم ای مو کبوتر از آجیشتم ماکی تو پرپر از آجیشتم یک سنگل از که خانم اهلی اولادی رسمن نباشه Haragöz boy boy boy, haragöz boy boy, haragöz boy boy boy, haragöz boy boy, haragöz boy boy boy, haragöz boy boy, haragöz boy boy boy, haragöz boy boy. برای مادرکان عزیز ای لبکاش اصل ای لبکاش شکر شیرین گردد کام من روزدی اگر ای لبکاش اصل ای لبکاش شکر شیرین گردد کام من روزدی اگر شیرین گردد کام من روزدی اگر
شنچک بکل بکلمسن خفه بولمن خفه بولمن به کلمه بکلمسن خفه بولمن خفه بولمن شنچکتون بکلمسن خفه بولمن خفه بولمن به کلمه بکلمسن خفه بولمن خفه بولمن آسمانم ده یلدزم سن gözden nurum gündüzüm sen Osmanım da yıldızım sen gözden nurum gündüzüm sen Senden cezannen uzun ben kafa bulamam kafa bulamam Senden cezannen uzun ben kafa bulamam kafa bulamam Sensin deryamın kafa bulamam kafa bulamam Bekilme sensin deryamın kafa bulamam kafa bulamam Neden derdin uçur almay Bak çırağım uçur almay Neden derdin uçur almay Bak çırağım uçur almay Üzünü hem geçir almay Kafa bulamam Kafa bulamam Üzünü hem geçir almay Kafa bulamam Kafa bulamam Hadi İslam kilisen ku Bakra kalbim sizde sen ku Hadi İslam kilisen ku Aşık kalbim sizde sen ku Yine huzun bilesen ku Kafa bulamam Kafa bulamam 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 Yine huzun bilesen ku
شدم زی دستی نارنجی اگر سنگم زنی سنگت بیبوسم جام نارنجی گلو رخسار نارنجی اگر زهرم دیهی زهرت بنوشم جام نارنجی گلوم رخسار نارنجی اگر جان مگویی جانم فدایت جام نارنجی گلوم رخسار نارنجی کفن پاره کنم رویت ببوسم جام نارنجی گلوم رخسار نارنجی جام نارنجی رخسار نارنجی جام نارنجی رخسار نارنجی فراری کولاب شدم زی دستی نارنجی فراری کولاب شدم زی دستی نارنجی اگر جان مگویی جانم فدایت جام نارنجی گلوم رخسار نارنجی جام نارنجی رخسار نارنجی جام نارنجی رخسار نارنجی فراری کولاب شدم زی دستی نارنجی فراری کولاب شدم زی دستی نارنجی مستم زی بوی جانان مستم ابریشم قرمزی به دورشو بستم مستم زی بوی جانان مستم ابریشم قرمزی به دورشو بستم مستم زی بوی جانان مستم زی بوی جانان مستم ابریشم قرمزی به دورش بستم ابریشم قرمزی به دورش نرسید ابریشم قرمزی به دورش نرسید تا سال دیگر در انتظارش دستم تا سال دیگر در انتظارش دستم مستم زی بوی جانان مستم زی بوی جانان مستم ابریشم قرمزی به دورش بستم ابریشم قرمزی به دورش بستم برای دوستان بخونیم در زندگی رفیقه مانندی یک دیگر نیست در یادی دولتی دوست از دشمنان اثر نیست
ترانه با دوستانی همدم با عشق و خنده های در روزی شادی بودم جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر زی جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان مهربانا هم زبانا بهتر زی جان دوستان قدری بالای شما بردارد قدری ما را مهرتان گرمی بخشد دنیای 10 روزه را دستتان میدهد دست صد باغ و بوستان در جوان عاجزم من ای مهربان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر زی جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان مهربانا هم زبانا بهتر زی جان دوستان دنیا ترانه با دوستانی همدم با عشق و خنده های در روزی شادی بودم جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر زی جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان مهربانا هم زبانا بهتر زی جان دوستان یه سلامت باشید زنده باشید یک نفس خواهیم دوستان عزیز و ارجمند البته یک جان تشکری زیاد میگوییم برای انامان شخصانی که برای خورسندی اهل خاندان در روی صحنه ما رسای زیبا کردن ما تماشا کردیم از آن لذت بردیم به نهایت بزم همین روزه ما از آغازش معلوم است که زیبا و زیباتر میگذرد خواندم که از طرف پیشخدمتان انا همین طرفخانه برای دسترخوان تویانه ما طعام‌های گرم میگذارند و شما استعمال آن میکنید براتون استراحتی با فراغت رو تمنا میکنیم البته خورسندی میکنیم و کمی باشد هم شما استراحت کنید ما برای صحنه شخصانی که برای تبریکاتی اهل خاندان آمدن با نوبت دعوت میکنیم همسنفان نورما جانکام همسنفان کرامت کلوی ما امروز یک گروه دوستان همسنفان همسالانشان سر دسترخوان تویانه ما سرجم آمدند خواهش کردند که سخن تبریکاتیشان برای صحنه ما باشند با نوبت دعوت میکنیم همسنفان نورما جانکا مرحمت شما را روی صحنه میخونیم و گفتند که بوستانی که ندارد کامی دوست شوق الهامی نمیبخشد به دل بوستانی که ندارد کامی دوست شوق الهامی نمیبخشد به دل یادی روی مهربان به لذتی دوست لذتی تامی نمیبخشد به دل یک گروه اهل همسنفان امروز خورسندی دارند سر دسترخوان تویانه ما آمدند با آنها رو میخوایم برای صحنه سخن دعوت کنیم مرحمت صحنه از شما برادرای عزیز سراول همه شما رو به سر دسترخوان تویانه نورما جانکام خوش آمدید میگویم همه قدر همسنفا دوستا بودید که امروز خورسند نورما جانکام شادی شریک هستید خوش آمدید میگویم خدمتتان مبارک باشد توی همین روزه برای شما هم توی است براتون توی مبارک باشد مرحمت سخن از حاجی سر میکنیم محمد جانکا یک سخنی شیرین میگوید assalomu alaykum mehmonlar aziz nazik omada hammaton ro hamil va do'stim Normajon tabrik میگوییم خویشما
همه اون چیزی که در این دینار هست همه نازوش بیند. همین رفسان جان همه سخنان شما گویید. تشکر زیاد برادر عزیز. البته سخنتان شیرین است. توی چوبایکا یک تا سخنرانی شما هم گوش میکنیم. اکا جان شیرین است سخن شما. ассалому алайкум падарон модарон хоҳарон бародарон дӯстони азиз ҳамдиёрони меҳрубон иҷозат фармоед мо ҳамсинфо ин дӯсти мо нормаҷон ва ҳамсари он кас кароматбонро бо ин тӯи суннатӯии набираҳошон табрику муборакбод намуда бениҳо сиҳат саломатӣ корбоиҳои бардан бахват ордуманем раҳмат муборак шавад дӯсти азизам. ассалому алайкум меҳмонон падарон модарон иштирокчиёни тӯи суннатии ҳамсинфа мо ва каромат ва набераҳояш ҳамаи шумоёнро ба ин даргоҳ хушомадид мегӯям. аз фурсати муносиб истифода бурда дар ин тӯй ман аз номи худам аз номи иштироккунандагони ҳамсинфо аз номи он бахчаҳое ки бо сабабҳои гуногун дар ин توی سنتی اشتراک کردن نتوانستند از نام آنها نورمت جان کرامت شمایان را با این توی سنتی نبیرتان تبریک میکنم از تحت دل. به شمایان اولا صحت سلامتی عمری دراز دولت پیری به سری نبیرگان و فرزندان دعاگو باشتم. ثانیاً به این نبیره ها سلامتی عمری دراز سلامتی عمری دراز نامبرداری پدر و مادر و بابای آچه‌هاشان شوند. الهی دعای ما در پناه خدا صحت و سلامت باشد. بار دیگر خوش آمدید. تشکر زیاد میگویم برادران عزیز. البته امروز خورسندی شما هم حد و کنار ندارد. من حید با یکای من با بلندگویت گفتند که دخترای 84 هم برای صحنه بیایند. خواهرای عزیز خوش آمدیتان. امروز همسنفی شما گرچنده که توی دارد امروزه توی به خاندان شما هم توی به حساب می رود. مبارکبادتان میگوییم. البته قدمتان حسنات مرحمت سخن می گفتگی خواهر را باشند با نوبت مرحمت. аввало ассалому алайкум меҳмонони азиз дӯстони гиромӣ авваланбор иҷозат диҳед ба ин ба даргоҳи дӯстамон нормаҷон ва ромаҷон хайрамақдам гӯям ба тӯи суннатии набераҳошон хуш омадитон. ҳамин майдачаҳо илоҳи калон шавад. худои меҳрубон калон кунад ба бахту ба ризқу ба рӯзӣ шавад. илоҳим тӯёи арӯсию домотишон биям иштирок кардан насиб гардад. очаи бобош ба саломатӣ акун илоҳи соли оянда ҳоҷи тӯяҳошон биям таклиф кунад ҳамаи моя. хуш омадитон бори дигар. تشکر زیاد خواهر عزیز. همیشه برای شما هم در زندگیتان سلامتی عطا میکنیم. نورما جانکو کرما جان کلبه یک با طریق تلفن همیدن برای ما زنگ زدن. خوش و تبار شما که امروز در شهر سنت پتربورگ در فدراسیون روسیه خواهر عزیز ما رانا اپا کار و زندگی دارن. از نام اهل عائله‌شان شما را به روز توی نبیرگانتان تبریک و مبارکبادی ها گفتند. البته این برای ما گفتند که همین تبریکاتی ما رسانید. برای شما اولا صحت و سلامتی عمر دراز. برای نبیرگانتان تنها در دریای زندگی شما جولان زدنی آنان را تمنا میکنیم. همیشه با خاندانتان سلامتی عطا میکنیم. خواهر و برادرای عزیز باز یک بار دیگر یک جهان تشکر برای مهربانی، برای قدردانی، برای سخنرانی شما که امروز برای صحنه ما بود. ما مینداره ایثار میکنیم. البته شما را باز یک بار دیگر به سر دسترخوانی تویانه دعوت میکنیم نشسته با اشتهای صاف توی ما را تماشا میکنید. لیکن از طرف مطربان ما سرودهای رقصی وقتی که صدا میدهد یک جای با همسنف و با دوستانتان برآمده رقص کردن شما را درخواست میکنیم. مرحمت گذشته شنید ما برای دیگران سخن میگذاریم. اهل همسنفان عارف جان امروز در سر دسترخوان ما قرار دارند. دوستان
البته خواستند که انا همین دوستان ما هم برای صحنه سخن بیاند و سخنرانی خودشان رو به صحنه گذارند. اهل همسنفانی عارف جان دعوت میکنیم. مرحمت همسنفانی عارف جان، صحنه از شما. دادارای عزیز مرحمت، شما رو روی صحنه سخن میخوانیم، خوش آمدید میگوییم و البته گرچند که دوستی شما امروز فرزندش رو توی سنتی میکند، برای شما هم مبارکباد میگوییم. مرحمت، سخن از زبان شما. دلیر جان، مرحمت، مدرک شیرین، سخن برایتون. رحمت رئیس، دلی مردانوار هر مرد ندارد، دلی که از سنگ باشد در ندارد. مرنج از وعده ناکس و زینهار که لفظی مردی را هر مرد ندارد. سلام و درودی به پایان بر هر یک شمایان. دوستان عزیز، چنانی که شاد و شریک خرسندی این خاندان گشته ایستاده ایم، بیایتان ما از نام خودم و از نام دوستانم و از نام اهل عائله‌ام این دوسترایکان را تبریک و تهنیت ها گفته برای آنها عمری دراز، رزق فراز، خوشبختی ها خواهانم. بگذار مثل پدرش بزرگ باشد و بابایش و پدرش بزرگ آدم باشد، خاکسارترین آدم باشد. چنانه که میگویند خاکسارترین یک کلید جنت است. برای اون گفتنی هم که دوستی عزیزم آری جان که این تو دوستی عزیزم همه وقت خاکسار باش، همه وقت سربلند باش. دوستی عزیزم چنانی که میگویم شاهی طلبی بیراو گدایی همه باش، بیگانه زی خویش و آشنایی همه باش. خواهی که تو را چوتاجی سر بینن، دستی همه گیرو خاکی پایی همه باش. دوستی عزیزم تبریک، بچه‌ات کلان شود، خوشبخت شود، با یک جهان مهر و صمیمیتی به اندازه تنها برای عائله تو خواهانم و آبی جان. همین را طلب میکنم. رحمت رئیس. تشکر زیاد میگویم برای سخنهای پر مضمون دلیر جان که این دم در روی صحنه ما بود. گفتند که خانه‌ای که طفل دارد غصه در آن خانه نیست، خانه‌ای که طفل دارد غیبت بیگانه نیست. مان که از هر خاندان آید صدای کودکان، نرخ هر یک خنده اش گوی به صد دردانه نیست. البته امید کامل داریم شادی شریک و سخن دلیر جان میگردیم و گویم که دوست رویکان همین روزای ما البته بر وایه برسد و خاکساری پدرش را اثبات کند، چون که پدر این شخصیتون خاندان است. پدر قبلگاه هر یک انسان است. پدر شخصی که در دنیا ما مهرش را بدیل میمونیم. براتون سلامتی عطا میکنیم برادران عزیز. البته برای شما هم سرودهای رقصی صدا میدهد، ولی باز یک درخواستی دسترسی من آمده رسید که اهل همسنفان آبی جان هم در سری دسترخوان تویانه ما قرار دارند. بهتون با قرصک های بلندی شما اهل همسنفان آبی جان را نیز به صحنه دعوت میکنیم. عزیزان یک تا قرصک بلند میزنیم. خوش آمدیدتان. من شما را کمتر باشد هم برای صحنه و سری دسترخوان دعوت میکنم. مرحمت نشسته استراحت کنید دوستان. اهل همسنفانی آبی جان مرحمت، دادرکای عزیز روی صحنه سخن. دوستان البته واقعا هم مردم سربلند تاجیکان ما، خصوصا سویت قشلاق لاوتی امروز در فدراسیون روسیه بسیاریشان گوییم 80% مردم ما کار و زندگی دارند. اهل همسنفان دوستان بسیار وارد این صحنه ما میگردند و البته همه درخواستی دارند که برای صحنه سخن برایند. با نوبت ما آنان را دعوت میکنم. همسنفان آبی جان گوش میکنیم، بعدا بر رقص‌های تبریکاتی میگذاریم، ثانیاً دیگران را هم به سخن‌های تبریکاتی دعوت میکنیم. آبی جان مرحمت، دادرک عزیز. من خاندان شما امروز توی دارد، همین قدر دوستان همسنفان سر دسترخوان تویانه شما خرسندی دارند و شادی شریک خاندان شما میگردند. خواستیم یک سخنی جالبشان را از زبان دوستان گوش کنیم و شادی شریک باشیم. مرحمت، سخن از زبان اهل همسنفانی آبی جان. اولا السلام علیکم مهمانان عزیز. من شخصم از نام خودم، از نام اهل عالم، از نام اهل کیتون انصفانم، انسانی که در اینجا حضور ندارن، از همه اون تبریک میکنم. تماشا همیشه فرزندان کلان شود،
اردی فرزندای بین ما من اهل آنسیفون اینجا جمع شدیم تبریک میکنیم تیم آشنا از نام نبیدگی ها باید بار تبریک شما رحمه بده برای سخنهای اهل همسنفان اوبیجان هم یک جان تشکر میگیم. دوستان عزیز باز یک بار دیگر خوش آمدید. من همه شما رو بر اساس زیباتان روی صحنه رقص دعوت میکنم. مرحمت همسنفان نورما جانکام، همسنفان عارف جان، کلا باقی مهمانان رو روی صحنه رقص دعوت میکنم. مرحمت تنها میرقصیم و خرسندی میکنیم. عبدالرحمن صحنه شما. تشکر سلام بشون دوستای عزیز خوش آمدید. البته فقط رو دو شوخ میخواییم معلومات همتون رقص تکلیف کنیم. معلومات
میترسم که رقیب بود سری را میزنم جام بله شیطون خودم دشمن جون خودم آی گل خوشگلیان دلی داغون خودم آه دلی داغون خودم بله شیطون خودم دشمن جون خودم آی گل خوشگلیان دلی داغون خودم آه دلی داغون خودم میکشی بر سرم ای گل نیلوفرم ای همه ای باورم حالا میدونی از همه عاشق‌ترم بلا شیطون خودم دشمن جون خودم آی گل خوشگلیان دل داغون خودم آه دل داغون خودم بلا شیطون خودم دشمن جون خودم آی گل خوشگلیان دل داغون خودم آه دل داغون خودم من نگاه کن جای پامون همان جالب چشمت گلندام گلندام فقط من تو رو میخوام میترسم که رقیب بود سری را میزنم دام بلا شیطون خودم دشمن جون خودم آی گل خوشگلیان دل داغون خودم آه دل داغون خودم بلا شیطون خودم دشمن جون خودم آی گل خوشگلیان دل داغون خودم آه دل داغون خودم غم دردی دارم از من چرا رفتی تو با یادی تو میدارم شب را بیخوابم من یارم چرا رفتی تو یاد دارم آن بوسه های شیرین آن آرزوهای پیرین یاد دارم آن شب‌های تنهایی آن وعده‌های جانم اینا یک لحظه با من تو هستی یار جانم امید و آرزویم تو دنیای حیاتی من یاد دارم آن بوسه های شیرین آن آرزوهای پیرین یاد دارم آن شب‌های تنهایی آن وعده‌های پیرین گلباغی من از عشق دیوانه‌ام گلباغی من گلنازی من از عشق دیوانه‌ام مسویم نگاهی نکردی دلی من رو صد کار کردی من عاشق تو
یارم بنده ای چشمی شوخیان یارم من اگر مستم اگر هوشیارم بنده ای چشمی شوخیان یارم من اگر مستم اگر هوشیارم بنده ای چشمی شوخیان یارم دوست دارم برده دل من ماست یهره برده دل من دوست دارم برده دل من ماست یهره برده دل من علا ای نازنی هستم غلامم بگی دستم ببر بالای بامم ببین بالای بام هیچ کس نباشد دیدی بوس ازام لبر لبانم دوست دارم برده دل من ماست یهره برده دل من دوست دارم برده دل من ماست یهره برده دل من دختری غنجیه دیلکو سنگینه دختری غنجیه دیلکو سنگینه ناز مکن دلبری تنگیله ناز مکن دلبری غنجیه غنجیه امشب به قصه دلم گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی امشب به قصه دلم گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی امشب دلبرم توی نازنینم توی محجبینم دل ربا توی محجبینم دل ربا تو هستی دل پیره تو مرا مفیره تو هستی دل پیره تو مرا مفیره مفیره دل ربا مفیره دل ربا مفیره دل ربا نقش رنجیدی یا کی بخوابی شیرین مرا ندیدی ناز نکن نازنین از چی رنجیدی یا کی بخوابی شیرین مرا ندیدی چشمانی خمار بناز بگردانی انا مرزی سری بریدم تزانی آی مگرزی سری بریدم ترسیدم انا در کوچه عاشقان نمیافتیدم آی مگرزی سری بریدم ترسیدم انا در کوچه عاشقان نمیافتیدم ناز نکن نازنین از چی رنجیدی یا کی بخوابی شیرین مرا ندیدی ناز نکن نازنین از چی رنجیدی یا کی بخوابی شیرین مرا
شیرین مرا ندیدی ناز نکن نازنین هرچی رنجیدی یکی بخوابی شیرین مرا ندیدی ناز نکن نازنین هرچی رنجیدی یکی بخوابی شیرین مرا ندیدی ناز نکن نازنین هرچی رنجیدی یکی بخوابی شیرین مرا ندیدی
فصل بهار یارمه سبزی
برس برام رقصیدن و پیچیدن و میانگاش میلرزم برای دوستان یک سرود کنید.
مغز جانم و ملکم بال و پرم هستی ملکم شیرین زبان هستی ملکم بدون نخواهم در زندگی تو مغز جانم و ملکم نازی نازی من گل چی هم رازی من ای ناز ناز نازی من گل چی هم رازی من ای دنیا و بازی بازی منم شوخی من برازی من نازی ناز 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 نازی ناز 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 نازی ناز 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 نازی ناز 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 دخترک این شب میهمان من است آتشی قلبش در جان من دلبر جانم همیشه شیرین زبانم آرام جانم همیشه دلبر جانم
عطاره رفتمش کم کم سوی عطاره گفتم ای عطار عطر خوب داری گفتم ای عطار عطر خوب داری دخترک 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 این شب میمان من است آتشی قلبش در جان من است دلبر جانم همیشه شیرین زبانم آرام جانم همیشه دلبر جانم دلبر جانم همیشه شیرین زبانم آرام جانم همیشه دلبر جانم بای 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 ابرو کشت و میماره بای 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 ابرو کشت و میماره بای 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 زلف کشت و میماره بای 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 زلف کشت و میماره دل من و تو مام زمانی دل من و تو مام زمانی مام زمانی یاری جا خودت میدونی مام زمانی یاری جا خودت میدونی ارا وای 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 ارا وای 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 تو کی با ما اول مانی چرا از من روی گردانیه چشم سیاه داری قربان و شب و من چشم سیاه داری قربان و شب و من خانه کجا داری مهمان و شب و من خانه کجا داری مهمان و شب و من ارا وای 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 ارا وای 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 تو کی با من حتی مالی چرا از من روی گرداندی چرا از من روی گرداندی ay ay kurban etmeden gece tam durdu bana
عشق تو آغاز و انجامی من است این دارا بشنو از نام دلم عشق تو آغاز و انجامی من است این دارا بشنو از نام دلم من فدای ناز مولدی تویم من گدای ناز شیرینی تویم من فدای ناز مولدی تویم من گدای ناز شیرینی تویم چشمان سیاحت میشم ما سفتا زده ای روی چماحت میشم ما سفتا زده ای روی چماحت میشم آسینت چمانده برا آیاره عاشقت سوزانده برا آیاره چشماداری و ستاره ای سرماهی و آستینه بگردنی که می پرتایی و آستینه بگردنی که می پرتایی و چشماداری و ستاره ای سرماهی و آستینه بگردنی که می پرتایی و آستینه بگردنی که می پرتایی و آستینت جومانده برا آیاره عاشقت سوزانده برا آیاره آسینت شونانده برا آیاره عاشقت سوزانده برا آیاره ای رو عروسم میبره شب باده یا آجد بیبا میزند فریاده یا ای رو عزیز اسیری چشمونت منم آی سر و دلی پریشونت منم آی سر و دلی پریشونت منم آسینت جومانده برا آیاره عاشقت سوزانده برا آیاره آسینت جومانده برا آیاره عاشقت سوزانده برا آیاره آیاره اینجا مادر عزیز مادر کلانی مهربان مخصوص خواهش کنم میکنم برشون مبارک شود خوش آمدید بالكلمة خفى بولمان خفى بولمان بالكلمة بالكلمة خفى بولمان خفى بولمان شو جايلتم بالكلمة خفى بولمان خفى بولمان بالكلمة بالكلمة خفى بولمان خفى بولمان أصلا دا يدوسم سان كزدان نور يدوسم سان أصلا دا يدوسم سان sen nuzuldan xafa bo'laman
رنج زندن و زندن خفه بولمن خفه بولمن yüreğimde tüner gimam şımha dilne çakar dilam yüreğimde tüner gimam şımha dilne çakar dilam ekilmesen senden yaman kafa bulamam kafa bulamam ekilmesen senden yaman kafa bulamam kafa bulamam Geçir almayı kafa bulamam kafa bulamam üzerine tam geçir almayı kafa bulamam kafa bulamam Hadi izlep kilisen ku baka kaldım sizde sen ku Hadi izlep kilisen ku aşık kaldım sizde sen ku Yine uzun bile sen ku kafa bulamam kafa bulamam Uzun bile sen ku kafa bulamam kafa bulamam Ela uzun bile sen ku kafa bulamam kafa bulamam Nana uzun bile sen ku kafa bulamam kafa bulamam چشمانی که داری تو با آن چشمانی که داری و جفا میکشدم و نگاه میکشدم تو با آن چشمانی که داری تو با آن چشمانی که داری و جفا میکشدم و نگاه میکشدم
دیده باشن یک نوبت رفشان کامر آمد اینجا خوش کنم. دوستان عزیز و ارجمند بزرگ بار دیگر برای همه قدر رقص‌های زیبایی شما که امروز در صحنه خرسندی اهل خاندان هوبیل و فا بود یک جهان تشکر زیاد میگم. دوره ایستادن رقصیدن شما به نهایت امروز صحنه ما را طرف فیض و برکات حسن دیگر میگیرد. ممنونم که شما امروز در سر دسترخوان توینای ما قرار دارید و خرسندی میکنید. البته تا اون که شما باز کمی باشد هم استراحت میکنید سر یک پیاله چای. ما برای صحنه البته شخصانی که برای تبریکات اهل خاندان آمدن دعوت میکنیم. این لحظه به دست من رسید که سابق رئیس جماعت دهاتی به نام لاهوتی استاد عزیزی ما خدای همه خاندان یلداشوف حضور دارند. علم جانکای ما با کمال مامونیت مهمان از شهرک زیبا منظر ردوژنه قدمشان به شهرک سرگوت آمدن. ما برای صحنه میخوانیم سخنرانی انمی استاد گوش میکنیم زیرا که امروز مهمانان بسیار واردی این طرفخانه زیبا میگردند و بهر اهل خاندان سخن تبریکاتشان رو برای صحنه گذارند. ما انمی شخصی معتبر رو خواستیم این لحظه برای صحنه سخن دعوت کنیم. استاد عزیز خوش آمدید. سر اول قدمتان حسنات. البته سخن زیبای شما رو ما خواستیم که امروز در روی صحنه ما صدا دهد. اهل مردم سربلند لاهوتیان و قرشخانان کلان گویم اهل مردم جماعت دهاتی به نام لاهوتی البته سخنرانی شما رو منتظر کشیدم. ما شما رو برای صحنه آوردیم. بیایید یک سخن جالبتان رو گوش میکنیم. هزار رحمت دوستان گرامی، همدیهگان، همشهریان، چون که شهری ردوژن شهری سرگوت حاضر گفتن کجا با نباشیم همه خیلی سرجم باشیم، همه خیلی سر و لباس داشته باشیم، همه خیلی سخنهای شیرین داشته باشیم، همه خیلی عزت و احترام داریم. و گفتی میرزا ترسوزاده دوستان آینه یکدیگرند گفتن و میرزا ترسوزاده دوام دادن تا هندوستان خالش بخشیدن تا همشه که برای انسان همه جان سفر کنی. اگر میگوید بسیار آدم میشناسی حاضر همین جان ممکن بعضیا گوش میکنند، ممکن بعضیا وقتش نیست، لیکن شخصانی که گوش میکند هزار رحمت. چون که انسان لفظش حلال است. اگر کی خطاگی میکند کی پیشروی میرد همش باید طاقت کنید. اگر از همه بهترین پرطاقتی من هر دو هاشون امروز صاحبی نبیره تویی دارم. من خیلی خرسند شدم که همه دوستانی که آمدن از چهره هاشون معلوم که به غرضانه خوشبختانه به همین درگاه قدم نهادن. آنچه که خداوند برای من و شما دادگی عقل دوره کودکی و یاشی کلانسالی پیری و تقسیم کردگی همه دوره موافق خودش باید گذرانیم. من از صدقاً از نام خودم همون کودکا و همین دل شماننگی همشه جمع میکنم و خدا عمر دراز دهد، بختاشان همه وقت نصیبشان شود، بابای آچه ها بی مهنت ها به مردم و به خلقش کند. یک روز سالبرندانه گفت که منم صاحبی وطن هستم و صاحبی یک منصب هستم و صاحبی عائله و فرزند شدم. گوید اساس کارامو صاحبی فرزندی صالح شدم. خدا نشان ندهد که انا این بعد این ولیدای میبینید کودکای بسیار ملت ها که همجای هستیم از خاطر نبراریم که ما چپان داریم، موزه داریم، توپی داریم. همون گذشتگی ها ما برای من و شما همین چیزای مانده رفتگی که از خاطر نبرار که من و تو همین خیلی بودیم میمانیم، گم نمیشد. همه وقت از ما عبرتی چیزای نغز دیگر ملت ها گیرد. فقط دلی صافکتی مهربان باشیم و کوچنده گجانده نباشیم. یادرگی ما چی کنیم؟ عزت و احترام کرده سلام و علیک گم نکنیم. شد ما میفهمیم که همه ناز و نعمت در همه خانواده است. الهی خانواده شما هم شود. باز یک بار دیگر اهل عائلاتون به خوشبختی سلامتی میخوام. من راست گفتم اگر همین چیزای هم باشه با همین شکایت کشاندگی باشتم
من زنها و قایل بیچاره از همجا چقدر آواره شدن همه شد برای همون تبریک همه ملت همه تاجیک از آن جمله شما نه وقتی بلندی فرزنداتانه عذر میخوام که بسیار گپ زدم سلامت باشتن سربلند باشتن خانه آباد باشتن رحمت استاد عزیز انوی قرصکی بلندی مردم سربلند لاوتی ها برای شما یک قرصکی بلند میزنیم سلامت باشه یک لاوتی قرش کن لاوتی جگدلی من در احساسات خودم جامعاتی دیهاتی لاوتی قرار دارم استاد سلامت باشید برای شما هم سلامتی عطا میکنیم زنده باشید همه وقت در پناه الله باشید همینجا دوستان عزیز یک تکلیفات دسترسی من آمده رسید کارگران SMT یک از شهر تلگان یک تبریکاتشان رو به اهل خاندان رسانیدن نورما جانکا فرزندان شما اوبی جان و عارف جان رو به روز توی سنتی فرزندانشان از نام اهل کارگران کلکتیو SMT عدین تبریک میکنیم بگذار خاندانتان پر از آرزوهای نیک پر از بخت و نشاط زندگی شما باشد و دوستان عزیز اهل کرنوازان ما امروز در خدمت مردم سربلند هموطنان ما ایستادند البته این انانه تاجیکانه ما است که البته اوضاع کرنای هم فیض و برکات به جشنواره ما میبیارد خواستیم برای صحنه همین روزه ما اهل کرنوازان و صحنه گذاریم و آواز فراموشان را در زیر آهنگ‌های دلنشین برای صحنه گذاریم و علی نشست را بهر رسای زیباشان برای صحنه خوانیم بعداً باز تبریکات را ادامه می‌بخشیم
دوستان عزیز یک بار دیگر برای همه قدر خرسندیتان یک جان تشکر میگویم. البته یک چیز رو به خاطر همه شما میرسانم که انانه تاجیکانه ما در روز توی پسرتو باید ما تویگه گوییم. تویگه این با آخر رسیدن بزم نیست. یک برادر عزیزی ما همینجا حضور دارند، خواستند که یک آوازشان رو برای صحنه گذارند. تویبه گفتن ما بزم ما تنها آغاز میگردد. برای آغاز بزم همین روزه ما آواز برادر عزیز ما تاجیبایکای یک بار روی صحنه میبیاریم، گوش میکنیم. تویبه گفتن انمی شخص عزیز رو بزم رو ادامه میبخشیم تنها با رقص‌های زیبای هر یکایک شما. بزم ما ادامه دارد. یگان کس رو میگوییم که ترک نکنید بزم. همین روز تا بگاه بزم ادامه میکند. مرحمت برادر عزیز، صحنه شما. تویبه انی نورمات جان استا سعید نیوره تویبه نشنیدم نگو اومدنگیر تویبه تویبه انی عابد جان انی عارف جان به پسر تویبه بزم گوشتنگیر زور اومدنگیر تویبه تویبه انی عارف جان به پسر تویی نشنیدم نگویتان اومدنگیرتان حاضر اول یورمات بگو معلوم تویبه تویبه انی محروم یورمات معلوم به نیوره تویی نشنیدم نگویتان اومدنگیرتان حافظ و شهر بوستانی اسفره اومدگی تویبه تویبه انی منصور جان غازی ایوره تویی نشنیدم نگویتان بزم گوشتنگیر زور اومدنگیرتان تویبه تویبه انی حابیلوف استا سعید ایوره تویی نشنیدم نگویتان اومدنگیرتان بزم گوشتنگیر زور شدگی تویبه تویبه انی شیرغازی و نیوره تویی ایوره تویی چیوره تویی اهل حابل فو همه هاشون به ایوره تویی چیوره تویی نیوره تویی اومدنگیرتان تویبه تویبه انی رجب و ابراهیم کوزنت نیوره تویی پسر تویی ایوره تویی نشنیدم نگویتان اوشوی ایلیکی گوکی گوسپند که اومدنگیرتان ها شد تویبه تویبه انی سعید ولی شوفر عمر دوست خودم
هو نشنیدم نگویتون هو اومدنگریتون هو تویبه تویبه انی رجابو حاجی ابراهیم کزنت کی نشناسه اگر هم نشناستون ایوره توی نیوره توی چیوره توی باز مگوشتنگیرش کی اومدنگریتون تویبه تویبه و انی استاد سعید رحمت متکی اورالشون بود ایوره توی چیوره توی و اومدنگریتون و تویبه تویبه و انی سعید بلی شوپر گاز 52,000 تای میکنن قشلقانده ایوره توی نیوره توی و نشنیدم نگویتون و اومدنگریتون و تویبه تویبه علی میر محمودوف مرهودی بوبم ایوره توی نیوره توی انی دلشاد جون جیان توی اولوخش که اوشوش که اومدنگریتون تویبه تویبه هونین منصور شوپر نیوره توی و نشنیدم نگویتون اکنی بودم اومدم منه و اومدنگریتون اکا جان عزیز تشکر زیاد برای شما هم سلامتی عطا میکنیم آوازتان خسته نباشد همه وقت در بین مردم سربلندی تاجیکان باشید انا همه خیلی تویبه گفتنتان از خاطرتان نبراید و دوستان عزیز بهتان این لحظه باز رو ادامه میبخشید تا اندامه که اهل سند برای سروده های نوبتی تیاری میبینند همینجا از اهل خاندان هابیلوفو استاد عزیزی ما کلانترین انسان مهربان همین خاندان تکیهگاه همین درگاه استاد عزیزی ما معلم قربان و حضور دارند برای صحنه سخن دعوت میکنیم مرحمت معلم اکتم و حضور دارند شما را روی صحنه میخونم استاد عزیز مرحمت یک سخن جالبتان رو اهل درگاه اهل خویشاوندان اهل همه خاندان خواهش کردند که از نام اهل اویله از نام خویش و تباران یک سخن شیرینی شما برای صحنه همین روزه ما باشند البته استاد ما امروز مهمان سر دسترخوان خاندان هابیلوف ها هستند خودشان که گرچنده که هابیلوف هستند برای صحنه آمده ایستادند استاد قدمتان مبارک باشد خوش آمدید و درگاه همین روزه توی برپا گردانیدگان من میخوانم یک سخن جالبی شما برای صحنه باشند بعدا رحمان جان رو برای صحنه هنر دعوت کنیم تا اندمی که آنان تیاری میبینن یک سخنی شیرینتان با ما باشد زیرا میگن که ای استاد با من احیا تو کرده جهانی نو با من وا تو کرده زی اسرار سخن واقف نبودم سخندانم در این دنیا تو کرده استادی من هستم امروز در صحنه هنری ما اشتراک دارند البته سخنشان برای ما قدر است ما گوش میکنیم و از آن لذت میبریم دوستان با دقت باشید رحمت روشن جان السلام علیکم پدر مادران خواهر و برادران مهمانانی از دور و نزدیک آمده اجازه دید من از نام همه شمایان از نام اهل عائله من همین دادرم نورمت جان با اهل عائلش کتی فرزندای نورمت جان عارف جان کتی من بچه هاش کتی همش الهیم همشون تنکاشون صحت کند
برای کارش اتیاد روحشان گرم کند خدایا خداوندا چی که دلشان آرزو نیت بچد خدا همیشه خدا جامعه عمل پوشند و همین نورما جان آرزو کرد که همین قدر برای من و شما دسترخوان کشادیان الهیم همین نورما جان همسرشان کده کلنم و کرامت خان کده هر دوشان دایم و صحت سلامت باشند برای کارشون اتیاد روحشان گرم کند خدایا خداوندا چی که دلشان آرزو نیت باشد من حکم به خدا جامعه عمل پوشند و دیگر گفتنیم که البته من اینجا عارف فرزندای نورما جان عارف جان و عابد جان فرزنداشون ختنه سور کرده ایستادیان الهیم همون تویدارا کلان شود شب زنگیری همون بچه هایم با همه ما همراه باشیم سلامت باشن عارف جان علیم جان من پاچا یک دوام شد شما را با این جشن و تبریک مبارک کرده و عارف جان و عابد جان بچه هاشون به خداوند عمر دراز رزق فراز دهد الهی پدر و مادرش به خدمت های شایسته کند گفتی معلم که با همین توی ها شما خداوند همین جمعیت مناسب بیند خداوند همتون به رحمت نورما جان شما هم عمر دراز بسته ها دعاگاه این بچه هاشون گردید امید رب العالمین رحمت تشکر زیاد میگم برای همین قدر مهربانی برای سخنهای جالب شما استاد عزیز برادر عزیز حاجی اکای قدام محمد جان اکا خوش آمدید برای شما سلامتی عطا میکنم البته صحنه امروز ما برای رسای دوستان آمادگی بگردد براتون باز یک بار سلامتی عطا میکنم شما رو هم روی صحنه دعوت میکنم رسای زیباتون باشد خرسنده میکنم همین جدا نورما جان اکا یک درخواستی از نام اهل بوجه های شما 7 نفر بوجه یا 8 نفر 8 نفر بوجه ها بودیم این به هر یک انسان نصیب نمیگردد از نام 8 نفر بوجه شما همین جنده 2 تا بوجه شما همراه بای و ولی جان حضور دارن از نام دیگرانشان شما رو به این روزه توی نبیرگانتان زمیرانه مبارک بود میگویم ولی جان همراه بای البته روزه خرسندی به خاندان شما هم نصیب گردیده است که امروز شما هم توی دارید مبارک باشد میگوییم و بهتان در حضور هر یکی شما عزیزان صحنه رو برای عبدالرحمن میگذاریم و از همینجا بوجه های تکلیف میکنیم برای صحنه برای رساشون باشن و ما و شما تماشا کنیم از آن لذت بریم بزم ما ادامه دارد تنها میخیزیم از جای خود رقص و خرسندی میکنیم با ما باشید تا سایره بیجانده مادر عزیز خواهرم برمن ای عشق منی زبانی لوفرینم در خوابی نازی شبانی لوفرینم در بستری خود تنها خفته ای تو درکی من روده ای نخفته ای تو ای دختر صحرا نیلوفر آی نیلوفر آی نیلوفر در خلقتم باز آی نیلوفر آی نیلوفر آی نیلوفر حالا تو عاشقی یا من مکن جور و جفا با من روم در کوه و صحرا من که بین سبزه ها اینا گله ای آشنا یا من تو را یا من تو را توی نامهربان با من مکن جور و جفا با من روم در کوه و صحرا من که بین سبزه ها اینا گله ای آشنا یا من تو را یا من تو را آسمون دل بری من عشق من نیلوفری ای عشق منی زبانی لوفری من در خوابی نازی شبانی لوفری من در بستری خود تنها خفته ای تو
меня. Умеет классно рисовать. Вот беда, характер непростой. День ото дня каприз очередной. Ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать: девочка, стоп, не надо путать шалахом с ламбадой. Под окнами твоим серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь мне, я парень, то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Я не думал, да и не гадал, легко влюбиться сам не ожидал. Она явилась мигом, жаркий день, с тех пор я словно ее тень. Ну вот беда, характер непростой. День ото дня каприз очередной. Ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать: девочка, стоп, не надо путать шалахом с ламбадой. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь мне, я парень, то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Девочка, стоп, не надо путать шалахом с ламбадой. Под окнами твоим серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь мне, я парень, то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. زیبان بیدیدم حرفی خوشم شنیدم دل دادم او برایت انتظاری کشیدم روی زیبان بیدیدم حرفی خوشم شنیدم دل دادم او برایت انتظاری کشیدم این قدر نازی بسیار من تو یادم چی دکار آخیر از من بهتره هرگز نمیام بیا این قدر نازی بسیار من تو یادم چی دکار آخیر از من بهتره هرگز نمیام بیا Hey!
دلی داغون خودم آه دلی داغون خودم بلا شیطون خودم دشمن ای جون خودم های گل خوشگلیا دلی داغون خودم آه دلی داغون خودم
دیار دوستان میکنم سوز زمینه برای مادر میکنیم بسویم نگاه نکردی دلی منو صد پاره کردی من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 زیبا تو بر من نکن زیبا نگاه من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 میدهی بر من اگرچه یک بوسه زرینه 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 من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 من عاشق تو شدم کی ها زرینه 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 ابریشم قرمزی با دورشو بستم مستم مستم زیبوی جانان مستم ابریشم قرمزی با دورشو بستم من میدوم اوی بدیدنی جانانم سفیدی من برو ای خونم صد برگ سفیدی من برو رخصت ده صد برگ سفیدی من برو رخصت ده باز آمدنی مرا خدا میداند باز آمدنی مرا خدا میداند مستم مستم زیبوی جانان مستم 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 زیبوی جانان مستم
ابریشم قرمزی به دورش بستم ابریشم قرمزی به دورش نرسید ابریشم قرمزی به دورش نرسید تا سال دیگر در انتظارش دستم تا سال دیگر در انتظارش دستم مستم مستم زیبوی جانان مستم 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 زیبوی جانان مستم ابریشم قرمزی به دورش بستم ابریشم قرمزی به دورش بستم زلیخا وای نکن که نسته از آقا فلان زلیخا عشقی اولی
hayrola Canona ey nabzi man hayrola Kim pari gelir Hey yana sağlar Dodum kim pari gelir Yana sağlar Eşkında olan bulsan ey kızlar yanalar Kara kızı boy Kara kızı boy Kara kızı boy Kara kız boy
kız boy boy boy, kara kız boy boy, kara kız boy boy boy, kara kız boy boy. Hey! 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 Ha! عزیز سایی به جای بحر خدا و خندت زن شاد و خورم بی نبودی دل ما خندت زن خندت زن دام خندت زن خندت زن خندت زن امانه و امانه بخت شب زمانه امانه و امانه وقت شب زمانه آواز شادی میشد در این فصل زمانه آواز شادی میشد در این فصل زمانه سق سق جان یالا فرمای خوش شیرین زمان یالا فرمای خوش سق سق جان یالا فرمای خوش شیرین زمان یالا فرمای خوش خرگز بای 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 خرگز بای بای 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 خستگی باشم بیقرارمی تو به خاطر دلت که دریاست چیشه که تمامی دنیاست همیشه از خودت گذشتی به خاطر دلت که هستی دوست دارم تو واسه من نفسی مثل تو کسی هستی داره روی زمینی تو با اون بهرمونی تو قهرمان میدونی توی دنیا بهترینی تو واسه من نفسی مثل تو کسی هستی داره روی زمینی تو با اون بهرمونی تو قهرمان میدونی همین کی هستی بهترینی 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 دوست دارم چون که تگهگاهمی تو گریه ها همیشه کنارمی دوست دارم چون تو شبا ستارمی همه میگم دیمایی گم شدنی به خاطر دلت که دریاست چیشایی که تمام دنیاست همیشه از خودت گذشتی به خاطر دلت که دستی دوست دارم تو واسه من نفسی مثل تو کسی هستی داره روی زمینی تو با تو مهربونی تو قهرمان میدونی توی دنیا بهترینی تو واسه من نفسی مثل تو کسی هستی داره روی زمینی تو با تو مهربونی تو قهرمان میدونی همین کی هستی بهترینی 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 با نگه مستی جمالت شدم ای مهی ساغر از آن جیشتر با نگه مستی جمالت شدم ای مهی ساغر از آن جیشتر یا کی بیا باز به پهلوی من یا کی مرا بر از آن جیشتر
زنم برویت صدقه شوم به حسنت هستم در جستجویت صدقه شوم به حسنت هستم در جستجویت اندی بخواهید سرود برای یار دستشان خواهش کنم. سبت تراوت ای عشق با سخاوت دوست دارم روی ما میخونم با شهامت بذار تو خواب بمونم اگر حقیقتی نیست رویایی با تو بودم قشنگتر از زندگیست قشنگتر از زندگیست تو جون ببازم همین سایی بسازم میرم که تا قیامت به عشق تو بنازم کاشکی که عاشقم بشی نوری هوای غم بشی توی همه گل عزیزم گل شبای غم بشی سبت تراوت عشق با سخاوت دوست دارم روی ما میخونم با شهامت بذار تو خواب بمونم اگر حقیقتی نیست رویایی با تو بودم قشنگتر از زندگیست قشنگتر از زندگیست اون روزای قشنگمون نگو که یادت نمیاد برگای پاییزی عشق یکی که رفته به باد شکست از غمی چشمات دلی که مثل یک کوه به تو رفته شبای من همش تکرارم بوده سبت تراوت
عشقی با سخاوت دوست دارم روی ما میخونم با شهامت بذار تو خواب بمونم اگر حقیقتی نیست دنیایی با تو بودن قشنگتر از زندگی قشنگتر از زندگی دختش گلی گلی نای با خنده شیرینه دختش گلی گلی نای با خنده شیرینه رومال بعوزی بنده یاره کی نازنینه رومال بعوزی بنده یاره کی نازنینه مستانه خیرامان در سر نداره جوان مستانه خیرامان در سر نداره جوان دارم هوایی رقصش شادانه رو خزران دارم هوایی رقصش شادانه رو خزران روختش گلی گلی نه با خنده شیرینه روختش گلی گلی نه با خنده شیرینه رومال بعوزی بنده یاره کی نازنینه رومال بعوزی بنده یاره کی نازنینه سیاهی مشکی زلفی درازی بچی سیاهی مشکی زلفی درازی بچی مایده قدم میهاده دستی کسی بیبردی مایده قدم میهاده دستی کسی بیبردی روختش گلی گلی من با خنده شیرینه روختش گلی گلی من با خنده شیرینه رومال بعوزی بنده یاره کی نازنینه رومال بعوزی بنده یاره کی نازنینه دیلم ماند ابروی کمانی تو سویش همدم آمد آشم بیلبانی تو من کشتر شوم مونده از دهی نگاهی تو دل زنده شوم نادم از مهر و وفایی تو
محمد جان ازبرش باید بسیم کنیم این گل تا گل به جهان ملک ده پیدا ای شوخی پریزا سودا آن عشقی به شما کلفت سودا گل گل آن فریاد بیرون نصفت آدم دی نازل فریده ای کوزلر شهدا دودو منی بی باشینه حسنی به شیدا جلوه گل بیجا دودو منی بی باشینه حسنی به شیدا جلوه گل بیجا Öylesem şu dullarım mekkâr gel şeydi kur Rahmi olun bir vefa dildar gel şeydi kur Ürküdüm kırdım mukam açıdan xestenim Aşkım Duluna salga, dildorga o'xshaydi ku Ishqinim duluna salga, dildorga o'xshaydi ku Yori kansiz o'ylasan Dildori kansiz o'ylasan Jonga olib yaxshiyan Siz bora kansiz o'ylasan Yori kansiz o'ylasan Dildori kansiz o'ylasan Siz bora kansiz o'ylasan Dilimi tilimni o'ylatar ya Ko'zingiz qarasin Dilimi tilimni o'ylatar ya Qoshingiz qarasin Qoshingiz qarasin Sengasini ibo bilan Aytomali ibo bilan Kinovi bu go'zal yo O'ynalabi go'zal yo O'ynalabi go'zal yo Şirinim şirinim Ulabi yanım şirinim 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 Ulabi yanım şirinim Sumbula can sumbula Sen benim halımsın Sumbula can sumbula Sen benim halımsın Halım sabun aylagan Düşer sayralım Halım sabun aylagan Düşer sayralım Sevgi sevgi biriken Sevgi dilni biriken Gaze mehri bir uçak Rüzgar bahri biriken Sevgi sevgi biriken Sevgi dilni biriken Gaze mehri bir uçak Rüzgar bahri bir uçak Mava şunda can aldıkça nazene gülüm ibiye Kurganlarını maftun eten bazı ne gülüm ibiye Kapaşkada oymak hebi yazıdan bağdan çuna Her bir sizin rahati can ağzını gülüm ibiye Her bir sizin rahati can ağzını gülüm ibiye İbi ibi ibiye nazını gülüm ibiye İbi ibi ibiye nazını gülüm ibiye Baraman aytı siz ya Gala kıyım Bizde komak edin tiza Gala kıyım Olmaçta gelme biyes Yazıkta gelme biyes İş güçlü gelme biyes Gala kıyım İş güçlü gelme biyes Gala kıyım Şakşa kadar kayraki Kısırları oymakı Şu parini labundayım Bağdura sar kaymakı
در آغوشی تو میمیرم در آغوشی سپیدی بود بهاری تو میمیرم در آغوشی که ما تنها از او دورم میدورم در آغوشی تو میمیرم تو با من باش تو با من باش در آغوشم در دیوم باش در آغوشی تو من میمیرم تو با من باش تو با من باش در آغوشم در دیوم باش در آغوشی تو من مرا از خشتم پر کن مرا از آتشی فریاد های بسوخم مرا با ترک روی سنگیت آشنایی ده مرا از برقی چشمی سیاهت روشنایی ده تو با من باش تو با من باش در آغوشم در دیرم باش در آغوشی تو من میمیرم تو با من باش تو با من باش در آغوشم در دیرم باش در آغوشی تو من در آغوشی تو میمیرم در آغوشی سپیدی بود بهاری تو میمیرم در آغوشی که ما تنها از او دورم میدورم در آغوشی تو میمیرم تو با من باش تو با من باش در آغوشم در دیوم باش در آغوشی تو من میمیرم تو با من باش تو با من باش در آغوشم در دیوم باش در آغوشی تو من میمیرم
شیطون خودم دشمن جون خودم ای گل خوشگلی یار دلی داغون خودم آه دلی داغون خودم بلم شیطون خودم دشمن جون خودم ای گل خوشگلی یار دلی داغون خودم آه دلی داغون خودم ای گل نیلوفرم ای همه باورم دستی نوازش میکشی بر سرم ای گل نیلوفرم ای همه باورم حالا میدونی از همه عاشق‌ترم بلم شیطون خودم دشمن جون خودم ای گل خوشگلی یار دلی داغون خودم آه دلی داغون خودم بلم شیطون خودم دشمن جون خودم ای گل خوشگلی یار دلی داغون خودم آه دلی داغون خودم بلا ای بلا دختری مردم بلا ای بلا گل گل گندم بلا اوج تیرندو نور از ناز کرشمم نگاه کن جای پامون همان جالبی چشمم گلندام گلندام فقط من تو رو میخوام میترسم که رقیبون سیرا میزنندم بلا شیطون خودم دشمن جون خودم ای گل خوشگلی یار دلی داغون خودم آه دلی داغون خودم بلا شیطون خودم دشمن جون خودم ای گل خوشگلی یار دلی داغون خودم آه دلی داغون خودم دوستان عزیز و ارجمند یک جهان تشکر زیاد میگویم برای همه قدر رقصهای زیبایی شما. امروز به نهایت رقصهای زیبایی شما بود است که در روی صحنه همین روزه ما بودیم و تماشا کردیم، از آن لذت بردیم. خرسنده دیار زیبا منظری ما امروز حد و کنار نداشت. البته گرچه که بهره با بزم امروزه ما وقتی خولگی جدا کرده بودیم به سرحد انتهایش میرسد. در انمی لحظه های شیرینی زندگی عزیزان با هر یک شما خداحافظی میکنیم، بزم را به سرحد انتهایش برده میرسانیم. زیرا تنها میخواهم گویم که خداوند به خاندان هر یکی ما و شما چنین روزهای نیک را دامان گرفته باشد. خاندان هر یکی ما و شما با چنین تویهای نیک تنین انداز گردیده باشد. خداوند برای فرزند طلبان فرزند عطا کند. خداوند برای آن شخصانی که توی برپا کردانیدن میخواهند توی را برپا گرداند. خداوند برای آن شخصانی که خوشی‌های زندگی را در حیاتش میخواهد بیند انا همان خوشبختی را نصیبشان گرداند. بیتون در انمی لحظه‌های شیرینی زندگی عزیزان با هر یکی شما خداحافظی میکنم. یکایک شما را به یزدان پاک میگذارم. با هر یکی شما خیرباد میگویم، زیرا خیرباد ما این ابدی نیست. تا فردای نوین که دیده به دیدار همدیگر برسیم و باز یک لحظه‌های شیرینی زندگی را سزاوار همدیگر میگردانیم. امیدوار با آن میبندیم. هستند یگان شخصانی که به دسترخوان تویانه همین روزه ما دست به امین بردارند و با بزم همین روزه ما سرحدی انتها گذارند. ای مردم بیدار من پناهتان به خدا. ای مردم بیدار من پناهتان به خدا. تا دیدن دیدار پناهتان به خدا. خداوند شما را دستگیری کند. زیدامان خداوند باشید. همه وقت هر روز و هر لحظه های زندگی شما با خوشی های روزگار دامان گرفته باشد. در این لحظه های شیرینی زندگی با هر یکی شما عزیزان خداحافظی میکنم. شما را به یزدان پاک میگذارم و خاندان هر یکی شما را با خوشبختی ها، با خوش روزی ها،
با خوشنودی های زندگی امیدواری میکشم. زیرا فردای دیگر تا دیدن دیدار در امان خدا باشید. خیر در امان خدا باشید. عزیزان با سروده های یک دو سه سرود دلچنگ عبدالرحمن باز دوستان رو برای صحنه رقص دعوت میکنیم و با هر یک شما خداحافظی میکنم. البته گفته اسلام رو برجا میاریم. البته 5 سرود شوخ برای دوستان صدا میدهد. مبارک شود از دیگر. مبارک شود آبی جان. ناز کن ای ناز کن ای نازنین ناز کن ناز کن ای ناز کن ای نازی گل ناز کن چک بزن رقص کن ای نازی گل ناز کن چک بزن رقص کن ای نازی گل ناز کن ناز کن ای ناز کن ای نازنین ناز کن ناز کن ای ناز کن ای نازی گل ناز کن الله امرو کمان ای بوت باریک لیان یاری بدخشانی دل بر شیرین منی بیا ببالینی من دخترک انسانی چک بزن ای گلم بانی خوش روی من یارک خطلانی بیا بشین در بری من ای گل مهروی من لالی بدخشانی ناز کن ای ناز کن ای نازنین ناز کن ناز کن ای ناز کن ای نازی گل ناز کن چک بزن رقص کن ای نازی گل ناز کن چک بزن رقص کن ای نازی گل ناز کن ناز کن ای ناز کن ای نازنین ناز کن ناز کن ای ناز کن ای نازی گل ناز کن دختر غرمی دختر غرمی بدید گرمی دختر غرمی دختر سلطی دختر سلطی چه مهربانی دختر سلطی دختر مچا دختر عینی دختر درواز دختر ونجی زیبی جهانی ناز کن ای ناز کن ای نازنین ناز کن ناز کن ای ناز کن ای نازی گل ناز کن چک بزن رقص کن ای نازی گل ناز کن چک بزن رقص کن ای نازی گل ناز کن ناز کن ای ناز کن ای نازنین ناز کن ناز کن ای ناز کن ای نازی گل ناز کن نسوزم دیده براحت ندوزم چشم براحت انتظارم به تو منزلی من سردست به تو این دل من پر از درد جانشی یاری داری مای زری جنگم نکن آزارم مده از من برم از من برم نسوزم دیده
شد جدایی از تو بی وفایی جانم مرف یارم بی ما عزیزکم از تو شد جدایی از تو بی وفایی جانم مرف یارم بی ما عزیزکم برای من تو یکتایی برای من تو دنیایی تو صدایی تو دلجویی برایم از سمک از تو بیترینی تو بالایی برای افسوس صد افسوس از تو شد جدایی از تو بی وفایی جانم مرف یارم بی ما عزیزکم از تو شد جدایی از تو بی وفایی جانم مرف یارم بی ما عزیزکم از تو شد جدایی از تو بی وفایی جانم مرف یارم بی ما عزیزکم از تو شد جدایی از تو بی وفایی جانم مرف یارم بی ما عزیزکم شب بخیر میکنم نیستش شوخشم میکنم شوخشم شب بخیره هم نشینان شب بخیر شب بخیره یار و دوستان شب بخیر شب بخیره هم زمینان شب بخیر شب بخیره ای عزیزان شب بخیر باز یک روزی همون شادی گذشت در تلاشی قسمتون ناموسونام باز یک خورشه ما را سر نمود ماهی نفی داشت و دست از سوپ شام باز یک خورشه ما را تد نمود ماهی نفی داشت و دست از سوپ شام شب بخیره هم نشینان شب بخیر شب بخیره یار و دوستان شب بخیر شب بخیره ای عزیزان شب بخیر شب بخیره مادری جان شب بخیر شب بخیره یار و دوستان شب بخیر شب بخیره مادری جان شب بخیر شب بخیره ای عزیزان شب بخیر مبارک شود خوشا بکن بهترین توی بود بهترین یارو دوستا بودم بهترین سر توی ها بودم توی عروسی شما من نصیب کنید و امده میخواه هر یک ما اشتراک کنیم خدمت شما کنیم مبارک شود خوشا بکن